الحمدلله الذی جعلنا من المتمسکین به ولایت امیر المؤمنین و اولاده المعصومین. این تمسک چجوریه آقا؟ تمسک به ولایت، خب بله یک بخشی از این تمسک به ولایت قلبی است، یعنی شما قبول دارید ولایت را، خیلی هم خوبه، خیلی هم لازمه، مؤثرم هست بلا شک، اما همه تمسک این نیست. تمسک این است که ما نگاه کنیم این صفاتی که برای ما قابل دنبالگیری است، حالا اون ایثار و اون معنویت و اون معرفت و اون خداشناسی و اون عبادت و اون ناله ها و اون توجه به خدا و اینا رو که از ماها بر نمیاد. در این زمینه ها که ما خیلی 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 عقبیم، اما در زمینه صفات بشری، در زمینه صفات مربوط به اداره جامعه، به حکومت، به غیره، نه اینا از ما برمیاد. در حد اون بزرگوار و کمتر از اون نمیرسیم، اما میتونیم در این جهت حرکت بکنیم. معلومه مثل امیرالمومنین نمیتوانیم زندگی کنیم، نمیتوانیم عمل کنیم، نمیتوانیم باشیم. خود اون بزرگوار هم فرمود الا و انکم لا تقدرون علی ذلک، اینجور که من دارم عمل میکنم شماها قادر نیستید اینجوری عمل کنید. ما بایستی این قله رو نگاه کنیم، بارها ما عرض کردیم این قله است. به شما میگن آقا اون قله هدف است، به سمت اون قله حرکت کن. وظیفه ما این، به سمت قله حرکت کن. همین صفات امیرالمومنین رو بگیرید، به قدر وسعمون، به قدر توانمون در این جهت حرکت کنیم، در جهت عکس حرکت نکنیم. جامعه ما در جهت زهد امیرالمومنین حرکت کند، نه اینکه مثل امیرالمومنین زهد بورزد که نه میتوانیم نه از ما اونو میخوان، اما در اون جهت حرکت کنیم، یعنی از اسراف، زیاده روی، چشم همچشمی دور بشیم. اینجوری میشیم شیعه امیرالمومنین. فرمود عمل شما کونوا لنا زینا ولا تکونوا علینا شینا. فرمود زینت ما باشید. زینت ما بودن یعنی چه؟ یعنی جوری عمل کنید که وقتی کسی نگاه کرد بگه به به شیعان امیرالمومنین چقدر خوبن. اونی که رشوه میطلبه این زینت نیست، این عیب است. اونی که از بیت المال زیادی میخواهد و زیادی میگیرد این عیب برای شیعه است. اونی که بر بدیها چشم میبندد و هیچ احساس مسئولیتی برای هدایت جامعه به سوی تقوا نمیکنه این عیب است برای نظام اسلامی و جامعه اسلامی. اون کسی که در زندگی شخصی خود اهل اسراف است این عیب است. ما متاسفانه گرفتار شدیم، گرفتار اسراف شدیم، گرفتار زیاده روی شدیم. ما سالهاست در این باره هی نصیحت میکنیم، خودمون رو، مردم رو، دیگران رو هی میگیم، تکرار میکنیم. خب باید جلو بریم، اسراف رو در جامعه کم کنیم. مردهای ما، زنهای ما، جوانهای ما، پیرهای ما اسراف در لباس، اسراف در خوراک، اسراف در تجملات زندگی، اسراف در زینتها و آویزه‌های گوناگون، چشم همچشمی، تو این عروسی، تو این مهمانی این خانم اینجوری پوشیده، اینجوری زینت آویخته به خودش، از این نشانه آرایش رو چه و چه استفاده کرده. من نباید عقب بمونم. اینا همون خطاها و خطرهای بسیار بزرگ، همین هاست که زندگی رو خراب میکنه.
همیناست که در جامعه بی‌عدالتی به وجود میاره و در نهایت همیناست که اقتصاد رو نابود میکنه. نابودی اقتصاد بخش مهمی به این چیزا برمیگرده. اگر یک جامعه‌ای بخواهد از لحاظ استحکام درونی اقتصاد خود به نقطه‌ای برسد که آسیب پذیر نباشد، یکی از کارهای واجبی که باید انجام بده این است که اسراف و زیاده روی و زیاد مصرف کردن و اینها رو بذاره کنار. اینا رو باید مراقبت کنیم. خیلی از این کارا کار دولت نیست، کار شخص ما هست. خودمون در داخل خانواده خودمون، در داخل زندگی خودمون. این پیروی از امیرالمومنین. این شد تمسک به ولایت امیرالمومنین.